دیگه میتونی توی خونه از این ظرفای چند ضلعی بسازی. سلام به همگی، من بهنازم و خیلی خوش اومدین به ویدیوی جدیدمون. اینجا کانال بهو آرته و من توی این کانال سفالگری از 0 تا 100 رو به شما آموزش میدم. توی این جلسه قرار یاد بگیریم چجوری میتونیم با خلاقیت خودمون ظرفهای چند ضلعی رو بسازیم که اول بدنه هر کدوم رو با تکنیک کویل میسازیم و بعد یاد میگیریم چجوری میتونیم اینها رو به هم متصل کنیم تا تبدیل بشن به یه ظرف مزه خوری یا جاجواهری، حالا هر استفاده دیگه که شما دوست دارین ازش داشته باشین. دقت بکنین که اگر با گل کار بکنین کارتون حتما باید پخته بشه تا استحکام پیدا کنه، یعنی بدنه کارتون باید بره توی کوره. اما اگر از خمیرهای مجسمه استفاده کنین که من لینک معرفیشو توی دیسکریپشن براتون گذاشتم، لینک ویدیوشو میتونین تماشا کنین، اون خمیرها نیازی به پخته شدن نداره و میتونین به همین صورت با رنگ سفید هستن، البته به همین صورت ازشون استفاده بکنین و در واقع نیازی به کوره نداشته باشن. بدون اینکه وقت رو تلف بکنیم بریم شروع کنیم، ببینیم امروز برای شروع کار نیاز به چه متریالی داریم و از کجا باید شروع کنیم. اگر علاقه دارین حتما ویدیو رو تا آخر تماشا کنیم. امروز من از گل قرمز که همون خاک رس میشه استفاده میکنم برای ساخت این کار. 2 تا از ابزاراتون رو برای فید کردن نیاز دارین. یه دونه اسفنج لازم دارین برای پرداخت و تمیزکاری کار و یه تیکه پارچه و وردنه. ببینین این کار هر کدوم از این ظرفای مربع، دایره و بیزی که ما ساختیم به صورت جداگانه اول با تکنیک کویل باید ساخته بشه و بعد به این صورت به هم متصلشون بکنیم که حالا مراحلش رو تک تک بهتون میگم. کاری که اول اصلا باید انجام بدیم این هستش که با تکنیک اسلب کف کارها رو، کف هر کدوم از این پیاله ها و کاسه ها رو به صورت جداگانه بسازیم. قدم اول این هستش که کارتون رو در واقع خمیر رو به اندازه کافی ورز بدین. حدود 10 دقیقه خمیرتون رو به آرومی ورز میدین. میتونین از 2 دستتون استفاده بکنین تا هوای اضافه بین خمیر در واقع خارج بشه و بافت خمیر یک دست و یکسان و خوب بشه برای کار کردن. یه تیکه از خمیرتون رو جدا میکنین و اون رو جداگانه ورز میدین و بعد با استفاده از وردنه روی سطح پارچه‌تون پهنش میکنین تا بتونین ضلع کف هر کدوم از پیاله ها و کاسه هایی که میخوایم بسازیم رو اول از همه برش بدیم و در بیاریم. سه تا شکل مربع، دایره و بیزی رو ما برش دادیم که کف هر کدوم از ظروفمون هست. با تکنیک اسلب میخوایم الان کارمون رو با تکنیک کویل ادامه بدیم و نیاز داریم که هر کدوم از این فتیله ها رو به صورت جداگانه با تکنیک کویل بسازیم که دیواره هر کدوم از ظرفای ما میشن و باعث میشن ارتفاع اون بیشتر بشه. به صورت منظم باید با فشار دستتون این کویل ها رو در واقع به شکل یک حالت استوانه‌ای در بیارین و سعی کنین تمیز باشه و اندازش از ابتدا تا انتها به یک اندازه باشه. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait
همونطور که تو جلسه های قبلی تکنیک کویل رو یاد گرفتیم، شما برای اینکه هر کدوم از فتیله ها و کویل هایی که ساختین رو متصل کنین به بدنه و کفه کارتون، اول باید 2 تا سطح رو کاملا خراش بدین. توی جهت های مختلف سعی میکنین یه خطوط ریزی روی سطح کار ایجاد بکنین با استفاده از ابزارتون. این کارها هم برای سطح پایین و کف کار انجام میدیم، هم برای اون فتیله انجام میدیم. و بعد با استفاده از کمی آب یا گلی که رقیقش کردیم، در واقع خمیری که یه مقدار با آب رقیقش کردیم، اون دوتا رو به هم وصلشون میکنیم. در واقع اون خمیر کاربرد شبیه به چسب میشه برای ما و باعث میشه که چسبندگی کار بیشتر بشه و این دوتا قسمت ها به هم بهتر متصل بشن. اون چسب گل رو با استفاده از خمیری که با آب رقیقش میکنین میتونین به این صورت بسازین. Catch me if I fall. اینجا زمانیه که باید با حوصله و صبر خیلی زیاد بشینین و تک تک کویل ها رو روی همدیگه متصل کنین. تقریبا 2 لایه شما باید کویل بسازین، در واقع گل اضافه تر بسازین و به این صورت سطح کارتون رو باهاش فید کنین. یعنی گلی که اضافه میکنین رو کاملا پخشش کنین توی کار تا دیواره هر کدوم از این ظروف ما رو تشکیل بدن. این کار باید با حوصله بشینین انجام بدین و با استفاده از این ابزارتون راحت‌تر میتونین طبقات مختلف این کویل ها رو به همدیگه متصل کنین و در واقع داخل همدیگه فیدشون کنین. توی تصویر کاملا واضح و مشخص هست که به چه صورت باید این کار رو انجام بدین. توی این مرحله تقریباً خمیر شما یک مقداری خشک شده و به مرحله چرمینه رسیده. توی این مرحله میتونین با استفاده از ابزارتون قسمت‌های اضافه کار رو برش بدین و
به این وسیله کارتون رو تمیزتر میکنین، همینطور ظریفتر میکنین و ظرافت کارتون رو میتونین بیشتر بکنین. به این صورت که میبینین شما میتونین در واقع قسمت های اضافه رو کاملا بتراشین و بعد با استفاده از اسفنج و یک مقداری آب تمیزکاری های نهایی رو انجام بدین و کارتون رو پرداخت بکنین. بعد از اینکه پرداخت نهایی هر کدوم از این ظروف رو به تنهایی انجام دادین، میذارین یک مقداری کارتون خشک بشه و بعد شروع میکنین برای اتصال 3 تا قسمت به همدیگه که قرار به این شکل داخل همدیگه قرار بگیرن. چون قرار فرو برن داخل همدیگه، ما قسمت‌های در واقع دایره ظرف وسطی رو برش میدیم به اندازه هر کدوم از ظرف‌های دیگه‌ای که قرار اضافه بشن. یعنی قسمتی که قرار اضافه بشه رو کاملا برش میدم و خالی میکنم و بعد اون قسمت جدید رو بهش وصل میکنم. حالا برای اینکه اتصالشون بهتر صورت بگیره، شما باید 2 تا قسمت رو مثل دفعه‌های قبلی خراش بدین. با استفاده از ایجاد کردن یک خطوط ریز، فضای بین 2 کار رو به هم اتصالش رو بهتر میکنین. یه مقداری چسب گل به 2 تا کار میزنین و بعد نیاز داره که یه قسمت گل رقیق شده و اضافه تری رو بهش دوباره مجددا متصل کنین که شبیه فتیله کوچیک میتونین بسازین و بعد اون فتیله یا گل اضافه تر رو به این صورت فید کنین و محو کنین توی 2 تا کار تا اتصالمون خیلی محکمتر و بهتر باشه. الان دیگه اتصال اولیه کار صورت گرفته. شما میتونین با یه مقداری آب تمیزش بکنین و اتصالش رو بهتر بکنین. به آرامی باید کارتون رو برگردونین و برای پشت کار هم دقیقاً همین اتصال ها رو انجام بدین، چون پشت کارمون به این صورته و ما نمیتونیم به این شکل اجازه بدیم که خشک بشه. لازمه که برشی که خورده رو اول فید کنیم و بعد با یک گل اضافه تر مجدداً سطح کار رو تمیز و صاف بکنیم. توی مرحله بعدی مقداری با اسفنج و آب کارمون رو مجددا تمیز میکنیم و بعد روی کارمون رو با یه نایلون کاور میکنیم تا هوای مستقیم نخوره و بعد از 1 روز کامل برمیگردیم چون کارمون خوش میشه.
الان کار ما نیاز به سنباده زدن و تمیزکاری های نهایی داره. با سنباده میتونین سطحش رو صافتر و تمیزتر کنین و بعد لازمه که یک مرتبه دیگه با اسفنج و آب کارتون رو مجدد تمیز بکنین تا گرد و غباری که روش ایجاد شده از بین بره. الان اگر با گل کار کرده باشین نیازی که کارتون بره توی کوره. البته به این صورت هم میتونین استفاده کنین اما استحکامش کمه و باید مراقبش باشین. اما اگر از خمیر مجسمه استفاده کردین نیازی به کوره نداره و بعد از این مرحله دیگه کاملا میتونین استفادهش بکنین. این نتیجه کار شد که میتونید به عنوان جواهری یا هر کاربرد دیگه استفاده بکنید. این از آموزش امروز. امیدوارم لذت برده باشین و براتون مفید باشه. اگر دوست دارین که یاد بگیرین که چجوری این کار رو نقاشی کنین و ضد آبش بکنین که بتونین با آب بشورین و اتفاقی براش نیفته، میتونین لینکی که ویدیوی بالا براتون میذارم روی این لینک ضربه بزنین و برین اون ویدیویی که مزه خوری باهاش ساختیم رو ببینین. توی اون ویدیو نقاشی و تکنیکایی که باید استفاده بکنین برای اینکه کارتون ضد آب بشه رو به صورت کامل بهتون توضیح دادم. اگه دوست داشته باشین با خمیر مجسمه کار کنین که رنگش سفید رنگه، میتونین به همین صورت ازش استفاده کنین. نیازی به نقاشی نداره، خیلی ساده و مینیمال و قشنگ میشه. اما اگر که دوست دارین نقاشیشو یاد بگیرین و بدونین که چجوری میتونین از این سادگی درش بیارین، حتما اون ویدیو رو تماشا کنین که لینکشو هم توی دیسکریپشن براتون گذاشتم هم بالای صفحه گذاشتم. اگر دوست دارین سفالگری با دست رو تکنیکاش رو یاد بگیرین به صورت کامل، توی پلیلیستی که این بالا براتون میذارم میتونین از جلسه اول تا 10 سفالگری با دست رو توی خونه یاد بگیرین که اون یه دوره کامله و میتونین از این لینک بهش دسترسی داشته باشین. مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین. اگه این آموزش براتون مفید بود خوشحال میشم سابسکرایب کنین، زنگوله رو روشن کنین تا ویدیوهای بعدی از طریق نوتیفیکیشن بهتون اطلاع رسانی بشه. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.